طرفتر یکم. فقط حواست فقط به من باشه. کلاس چندمی علی؟ اول. هیئت هم میری این روزا؟ بله. باریکلا. چرا میری هیئت؟ به خاطر امام حسین. امام حسین چقدر دوست داری؟ خیلی. چند تا؟ من بلد نیستم ولی خیلی زیاد. میگم علی ما میخوایم امروز به خاطر که پسر خوبی هستی خب یه چیز خیلی خوب بهت بدیم. خب چی دوست داری؟ وسیله بازی مثلا. وسیله بازی؟ چیزی که دوست دارم من نتونمش. پلی استیشن مثلا گوشی. مثلا یه اسکوتر داشته. اسکوتر دوست داری؟ آره. من PS5 خیلی دوست دارم. خب تهیه کننده بگیم الان بخره بیاره. باشه؟ آماده ای پس. چه زنگ بزنید؟ براش یه دونه بیارم. باشه؟ فقط یه شرط داره. حاضری شرطمون رو قبول کنی؟ هر شرطی باشه قبول می‌کنی؟ هر شرطی. باش. حاضری شرطش رو بپذیری؟ هر چی باشه؟ هر چی باشه. فقط ما الان اینو میگیم بیارم خب؟ ولی در ازاش یه چیزی رو باید به ما بدی باشه؟ چی باید بدم؟ و دیگه نباید دوستش داشته باشی. اینو به ما بده تا من بگم اینو فوراً برات بیارم. ها؟ کار خیلی سختیه. نمیشه دوستش نداشته باشه. نه نمیخوام. نه. چرا؟ نمیدم. نه. این کار نمیکنم. همین الان گفتی هر شرطی باشه قبول میکنی. ولی این شرط قبول نه. خب دوستش نداشته باشه. نمیشه. PS5 رو بگیر حداقل. PS5 رو دوست دارم ولی حاضر نیستم با این محافظش کنم. نه اینا رو نمیذارم کنار، گوشی رو نمیگیرم. نمیشه براش ندم هیئت عزاداری نکنم. نمیتونی؟ نمیتونم از حقه. نمیتونم اون موقع که سرش رو بریدن برای ما جونش رو گذاشت که دین داشته باشیم. حالا من به خاطر یه PS5 کوچولو که شاید تو آینده خودم به دستش بیارم ردش کنم بگم دوستش ندارم. نمیشه. یعنی من زنگ بزنم کنسل کنم؟ آره. ماشین برقی دیگه نداری یا؟ نداشته باشم. تو الان به من گفتی من این همه گوشی دوست دارم و نمیدونم عاشق گوشی ام ولی الان دیگه دوستش ندارم. تو الان مگه نگفتی من گوشی دوست دارم؟ دوست دارم اما با امام حسین جوازش نمیکنم. اگرم خواستم میرم تو برم امام حسین، هم زیارت هم میکنم هم دعا هم میکنم. امام حسین هم انشالله همین موبایلی که میخوام بمیدم و هرچی ازشون خواستم هم بهم دادم. امام حسین که نمیشه ولشون کرد. امام حسین که نمیشه ولشون کرد. امام آقا من میگم اصلا دوستش داشتش ولی هیئت رو دیگه نرو تا من این گوشی‌ها رو برات بیارم. نه. خب من میخوام دوستش نداشته باشی. خب این اسکوتر رو برات بخرم. عمره. چرا؟ من حاضرم اسکوتر. من حاضرم PS4 رو بدم ولی به امام حسین رو دوست داشته باشم. دوربین رو قطع کنید. حالا دوربینم قطع کرد بازم حاضر نیست. بابا دیگه جلو دوربین که نیستی. من اگه تو آخر عمرم به این موضوع فکر کنم اصلا نمیتونم.